به هر دیاری که رفتم به نشان سوختم، به خاک غربت و غم ناتوان سوختم. مهاجرم که دل به از خاک خود جدا کردم، غریب و خسته پی لقمه سوختم. نه کس سلام رساند و نه کس دلجویی، به زخم و تهمت و دشنام نوجوان سوختم. صدای گریه مادر درون سینه نشست، در آن دیار غریبی بی زبان سوختم. وطن به حسرت و آرامش تو پیر شدم من، میان شعله غربت بی امان سوختم. قسم به اشک یتیمان هدفم زندگی است، ولی به جرم افغانی بیگمان سوختم. غمم نگفت کسی جز قلم فارابی، میان شعله خاموش بی زبان سوختم.